ترکینگ ویدیو در پی اف ترک و آوردنش توی بلندر، ادغام مدل سه‌بعدی برج آزادی روی محیط واقعی و در نهایت سیمولیشن پارچه و تنظیمات نور و سایه و رندر. سلام، همونطور که دیدید این ویدیو رو می‌خوایم با کمک همدیگه انجام بدیم. من یه بار دیگه فوتیج ویدیو رو براتون پخش کنم ببینیم. این ویدیومون هست. اول از همه باید عملیات ترکینگ رو انجام بدیم، نه توی بلندر بلکه توی نرم افزار پی اف ترک. بعد خروجی میگیریم و میاریمش توی بلندر. من یه آموزش قبلا توی کانال گذاشتم، نحوه کار با نرم افزار پی اف ترک. نمیدونم باش کار کردید یا نه، ولی بهتره که به جای اینکه ویدیو بیارید بهتره که فریم های عکس بیارین. برای اینکه فیلمتون رو تبدیل به عکس کنید من میتونم بهتون نرم افزار فری ویدیو تو جپگ کانورتر یا حالا هر نرم افزار دیگه که فیلم رو تبدیل به فریم عکس میکنه و از همینجا هم تنظیماتش رو داره. از اینجا درگ اند دراپ میکنید و مثلا من میذارم روی every فریم. اگه ویدیوم تایمش بین 15 تا 20 ثانیه است، مثلا 300 تا 400 فریم برای من میگیره و توی جایی که میخوام ذخیره‌اش میکنه. این نرم افزار رایگان هم هست. خب من ویدیو رو به نرم افزار دادم و اینو تبدیل به فریم عکس کرده. از این قسمت که وقتی شما نرم افزار پی اف ترک رو باز میکنید، از قسمت پروژکت، این قسمت من میام روی کرییت میزنم، از اینجا براش نیم انتخاب میکنم، مثلا آزادی. از این قسمت هم خیلی دقت کنید، فریم ریتش، فریم ویدیوتون هر چی هست 25 فریم 30 فریمه، حتما روی اون قسمت باشه. اگر هم میدونید که با چه لنزی کار کردید، از این قسمت شما لنزتون رو انتخاب میکنید. من نمیدونم این لنز پهبادی که باش فیلم گرفته چیه، پس روی اتو میذارم و در نهایت روی کانفرم میذارم. خب وارد یه همچین محیطی میشیم، ما باید عکسمون رو اینجا درگ کنیم. من کافیه همین فریم اول رو از اینجا درگ اند دراپ کنم و کل ویدیو رو برای من به صورت اتوماتیک اینجا میاره. دقت میکنم که تنظیمات همون باشه. ببینید اینجا 1080 ویدیوی منم 1080، اما این قسمت برای من 30 فریمه. پس اینو من به 30 فریم افزایشش میدم که در نهایت میشه همون 306 فریم. ببینید وقتی روی این نوار تایملاین اینجا شما عقب و جلو میرید، اینجا خطوط سبز رنگ به وجود میاد. خب این همون کش هستش. برای اینکه کل اینجا سبز بشه من برمیگردم روی فریم اول و از اینجا روی سی یا همون کش کلیک میکنم که برای من کشینگ رو بگیره تا راحت‌تر بتونم ترک رو انجام بدم، یعنی یه ذره بهش سرعت میده. خب برمیگردم روی فریم اولم اینجا و روی این عکس هم میرم، از اینجا کلیک راست میکنم. روی ترکینگ میتونم براش یوزر ترک بیارم، یعنی خودم دستی اینجا ترک ها رو، نقاط ترک رو مشخص کنم، یا اینکه میتونم روی اتو ترک بزنم، اینجا خودش اتوماتیک برای من ترکینگ رو انجام بده. میام پایین و از اینجا تیک پریویو میزنم و این نقاط صورتی رنگو که اینجا میبینید نقاطی هست که خود نرم افزار یا همون هوش مصنوعی به صورت پیش‌ورز برای من تعیین کرده که میتونم این رو بیشتر یا کمترش هم بکنم. همین مقدار برای من اوکیه. میام پایین و تیک ایلومینیشن میذارم. این کمک میکنه تا بهتر بتونه اون فرایند ترکینگ ویدیو رو برای من انجام بده و من توی ویدیو میبینید که کامل حرکت دارم. خب پس من از این قسمت دیفورمیشن هر سه تا تیک این قسمت رو میذارم، روتیت و اسکیل، و چیزی که میمونه من از این قسمت بتر اسپید رو میذارم روی بتر اکوری تا با دقت خیلی بیشتری برای من عملیات ترک رو انجام بده، یعنی چیزی برای من کم نذاره. خب در نهایت برمیگردم روی فریم اولم و از این قسمت اتو ترک رو میذارم، صبر میکنم تا نقطه سفید رنگ تا آخر پیش بره. خب بعد از اینکه تمام شد نقاط ترک رو برای من مشخص کرد، از اینجا میتونید شما ببینید. برمیگردم روی فریم 0، دوباره روی اتو ترک میزنم و از قسمت سالوینگ روی کامرا سالور میزنم اینجا. حالا بعد واسش دوربین تعیین کنم. میام پایین و همون اول کال سالو آل رو میزنم اینجا تا آخر بره و اینجا برای من دوربین رو تعیین کرده، اما زمین رو باید بهش معرفی کنیم تا تشخیص بده. البته از این قسمت ایرورز هم میتونید شما ببینید که اون نقاطی که بر ما به درد نمیخوره، مثلا این قسمت رو میتونید از اینجا تریم کنید. دوباره راست کلیک میکنم از این قسمت و از اینجا هم اورینت سین رو وارد میکنم. اینجا رو وصل نشد، فکر کنم روش نزدم. وصل میکنید به اینجا. خب من اول مرکز ثقل یا همون نقطه مرکزی رو که اینجا هستش براش مشخص میکنم و اینجا ست اورجین رو میذارم. میبینید این صفحه گرید ما خودش رفت اون قسمت و از اینجا هم شما میتونید اون چرخش ایناشو انجام بدید. اگر که تنظیم قشنگ نیست
از اینجا شما میتونید ترنسلیت بهم میزنم و مثلا میتونم که یه خورده جابجاش کنم که روی چه قسمتی دقیقا قرار داشته باشه که دقیقا تنظیم شده باشه. الان من جلو عقب که میرم روی همون نقطه برای من قرار داره. بعدش شما میتونید یه تست هم بگیرید، مثلا از قسمت جیومتری تست آبجکت من اینجا بزنم، مثلا از اینجا یه ماشروم میتونم بیارم. ببینید اینجا یه دونه قارچ آورده، این برای تسته که دقیقاً اون قارچه توی چه جایگاهی قرار گرفته و این رو هم میتونید شما باز تغییرش بدید، بزرگ و کوچیکش کنید تا بهتر بتونید اینو ببینید که ببینید این قارچه دقیقاً اون وسط برای ما قرار گرفته. خب در نهایت میریم برای اکسپورت، یعنی چیز زیاد خاصی نداره و نمونده و روی همین فرمت کلادا هستش که در نهایت اکسپورت سین رو من میزنم و از اون برم که وارد بلندر میکنیم. خب وارد بلندر میشیم. اول از همه من از این قسمت اینجا رو تنظیم میکنم که این روی فول اچ و این فریم ریت خیلی مهمه، چون اونجا 30 فریم اینجا حتما باید 30 فریم باشه وگرنه جابجا میشه. یعنی که مثلا شما یه آبجکت مثلا همین کیوبه که اینجا هست میذارید ولی این کیوبه دقیق در نمیاد. یعنی چی؟ یعنی یه خورده مثلا جا میمونه از اون صحنه و روی یک نقطه قرار نمیگیره. خب اما برای اینکه ما از پی اف ترک به بلندر اون دیتا ها رو وارد کنم، من قسمت فایل روی ایمپورت و همون فرمت هست اینجا روی این کلیک میکنم و همون فایلی که من توی قسمت پروژکتم ذخیره‌اش کردم رو وارد میکنم. یه دوربین ما اینجا داریم که برای بلندر اینو من نمیخوام حذف میکنم. دوربینی که اون دیتای وارد شده از پی اف ترک رو من آوردم این هستش. من روی این میزنم و از اینجا هم نامپد 0 رو از روی کیبورد میزنم و وارد نمای دوربینم میشم. خب همونطور که میبینید دقیقاً همون دیتایی که ما توی اون صحنمون داشتیم رو وارد کرده، ولی خب من هیچ پریویویی از خود فیلمم ندارم. برای این کار من وارد همون فریم 1 میشم. اینجا تنها کاری که باید کنم اینه که وارد تنظیمات دوربین بشم، یعنی اینجا من روی تیک بک‌گراند میزنم و از اینجا روی اد ایمیج و در نهایت روی اوپن میزنم. همون فریم عکس رو باید اینجا هم وارد کنم. اینجا من کلش رو انتخاب میکنم و اوپن ایمیج رو میزنم. ببینید به جلو که برم دقیقاً همون رو برای من وارد کرده. فقط این که من اینجا میتونم بیام پایین‌تر و اوپاسیتیش رو زیاد کنم تا یه نمای شفاف اینجا داشته باشه. این کیوبم که دقیقاً اینجا برای من قرار داره، من نمپد 0 رو میزنم. ببینید دقیقاً روی همون نقطه قرار داره. مثلا همون چند دقیقه پیش که گفتم اگه فریم 25 اینجا باشه و فریم ویدیو که 30 باشه، این کیوبی که این وسط قرار داره دیگه دقیق روی جایگاهش قرار نمیگیره و یه خورده مثلا لرزش داره و جا میمونه اصلا. به این نکته باید خیلی دقت کنید. خب من این کیوب رو نمیخوام و حذفش میکنم. همونطور که اول ویدیو دیدین من میخوام یه دونه پارچه اینجا وارد کنم، بهش شبیه سازی همون سیمولیشن پارچه رو بدم و بندازم روی همین برج آزادی. اما باید اینجا ما یه مدل داشته باشیم مشابه همین که بتونه این هوش مصنوعی بلندر اون رو تشخیص بده. من میتونم اینجا مدل سه‌بعدی برج آزادی رو وارد بلندر کنم. خب من برج رو وارد کردم و این خیلی بزرگه و باید که کوچیکش کنم و دقیقاً باید این مماس بشه با این قسمت دیگه. باید دقیق شما باید بندازینش اینجا. حالا یا این میتونه باشه یا هر ابجکتی که شما میخواید تطبیقش بدید با محیط واقعی، این باید روی همون قسمت دقیقاً قرار بگیره. بذارید من اینجا، آره دیگه همینجاست. فاصله دوربینم که تا اونجا اوکیه. دقیقاً اون لنز رو خیلی خوب تونسته نرم افزار تشخیص بده و روی همون قسمت قرار گرفته. خب من یه چیزی اینجا بگم. من الان مثلا اینجا از قسمت مشیدن پلن اگه وارد کنم بیارمش بالا و بهش چند تا ساب دیوایت هم بدم و از قسمت فیزیک بهش کلاس رو بدم یا همون پارچه و برای این هم کالیژن رو بدم. ببین پلی کنم این خیلی خوب نمیتونه اینو تشخیص بده. دیدید میره توش و در هم رفتگی داره. برای حل این مشکل ما اصلا باید از همین مدل سه‌بعدیمون که میخوایم روش یه شبیه ساز اعمال کنیم باید یه دونه قالب بگیریم. پس من اول اینو حذف کنم چون فعلا نیاز به این نیست و این رو هم از این حالت خارج کنم. برای اینکه قالب بگیریم تا اون سیمولیشن کلاس یا همون پارچه بهتر بتونه تشخیص بده،
من از همینجا شیفت A یه دونه پلن باید وارد کنم و وارد نمای تاپ میشم. اینو یه قور بزرگ میکنم. حالا خیلی مهم نیست که دقیقا همین اندازه در بیاد، یه خورده کوچیک‌تر یا بزرگتر، ما فقط میخوایم یه قالب ازش در بیاریم. اینو من میبرم بالا سرش و حتما هم بهش باید ساب دیوایت بدیم. ببینید هرچی تعداد ساب دیوایت های این بیشتر باشه، کیفیت در آوردن اون قالبه از این مدل خیلی بیشتره. خب ولی خب توی مثلا رندر اینا سنگین میشه دیگه کلا. الان نمیدونم چند تا زدم، بذار یکی دیگه هم بزنم مثلا دیگه خیلی شد. خب ولی خب در عوض یه قالب خیلی خوبی در میاد. خب روی همین پلن قرار دارم و از قسمت مودیفایرها، خب کدوم قسمت بود که ما به ببینید از قسمت دیفور من میام پایین و شرینگ وارپ، این رو شما میزنید و از اینجا تارگتتون رو انتخاب میکنید که همین مدل است و میفته روی این. هنوز خب تنظیم نیست. خب و از این قسمت شما روی پروژکت حتما میذارید و این هم روی نگاتیو باید باشه و از قسمت آفست میذارید و این قالبه ببینید از توش در میاد و میاد بالا. دقیقا همون قالب برج آزادی رو برام میکشه میاره بالا. از این قسمت من تنظیمش میکنم. آره اوکی، همون رو دقیقا در برده. خب بعد که تنظیماتش اوکی شد، من روی اپلای میزنم و میارمش پایین. ببین این دقیقا ماماست میشه با اینجا. آره اوکیه. فقط این که ما باید یه دسیمیت هم بهش بدیم. یعنی چی؟ یعنی ببین این تعداد ساب دیوایتش خیلی زیاده. دسیمیت میاد چیکار میکنه؟ تعداد ساب دیوایت ها رو کم میکنه برای اینکه حالا توی رندر بتونه سرعت بیشتری بهمون بده. یه خورده افت میکنه اون کیفیتش، ولی خب دیگه چاره‌ای هم نیست. از قسمت جنریت میاد پایین و اینجا دسیمیت رو میزنم. ببینید از اینجا مثلا من میذارم روی 0.0 اینقدر. ببین کم شد. ببینید بر ما خیلی خوب کمترش کرد و این رو هم اپلایش رو میزنم. خب این بعد کل بدنه رو بگیره دیگه. حتما یه لحظه وایسید من برگردم عقب‌تر. قبل از اینکه من دسیمیت رو اصلا انجام بدم، از اینجا کنترل اس رو میزنم، اینو یه خورده بزرگش میکنم که کل بدنه رو واسه من بگیره. خب حالا اینجا آره الان خیلی اوکی. دسیمیت الان کلش رو هم گرفته و کیفیتش هم اوکیه و از اینجا اپلای رو میزنم که اوکی کنه. میتونم شید اسموث هم بهش بدم، میتونم هم ندم. خب ببینید اگه من اینو از اینجا هاید کنم، این مدلمون هم که دیگه ما به این مدل احتیاج اصلا نداریم، میتونیم حتی اینو دیلیت هم کنیم. ما الان فقط به این پلنه احتیاج داریم. من اینو اصلا هایدش کردم از اینجا. خب برمیگردم به این قسمت، اینم که روی اینجا قرار داره. خب من از اینجا اینو میذارم روی سایکل و جی پی یو باید باشه. میام پایین، این قسمت رو خیلی خوب با من دنبال کنید که خیلی مهمه. ترانسپرنت رو حتما تیکش رو میزنید اینجا. اینم برای گلاس قسمت شیشه‌ای که حالا اینجا نداریم، ولی خب در کل ترانسپرنت رو شما میزنید و میام اینجا یه دونه پلن هم وارد میکنم. این میشه زمین من. خب یه زمین هم باید داشته باشم برای قسمت سایه و اینا. این خود منم جلوتر. همین تو کجا هستم؟ آره همینجا. یه خورده تو پایین ترین. حالا بعدا هم میشه باز جایگاهش رو تنظیم کرد. اینم برای پلنم. الان فقط یه میمونه همون پارچه‌ای که باید از اون قسمت بالا وارد بشه. من شیفت A رو میزنم، یه دونه پلن وارد میکنم. میتونم وارد نمای تاپ هم بشم که از اینجا بهتر بتونم حتی ببینم. خب اینم میارم بالا. حتما به این پارچه هم باید ساب دیوایت اضافه کنید وگرنه اصلا به درد نمیخوره و برای ما بیفایده است. چند تا ساب دیوایت بهش میدم و از قسمت فیزیک بهش کلاس رو میدم یا همون پارچه. برمیگردم فریم 0. این قسمت هم که باید کالیژن بهش بدم که میشه یک جسم برخورد شونده. یعنی باید به هوش مصنوعی بلندر بفهمونم که این یک جسم برخورد شونده است و قرار روش تاثیر اعمال بشه. مثلا اگه پلی رو که بزنم، ببینید این اتفاق برای من میفته. از اینجا هم شید اسمشون بهش میدم و همونطور که میبینید این پارچه یه خورده تو رفتگی اینا داره، یعنی از همدیگه رد میشه. برای رفع این مشکل روی همین پارچه که هستید قسمت تنظیمات کلوز میاد پایین. خب من خودم بعضی وقتا فراموش میکنم، ولی خب همینجاست. کالیژن و
سلف کالیژن، یعنی به خودش که برخورد کنه از همدیگه رد نشه، که باز تنظیمات خودش رو داره که چقدر اون فاصله دیستنسه ظریف باشه، که هرچی این کمتر باشه خب طبیعتا بهتر، طبیعی‌تر. خب این هم تنظیمات مربوط به خود پارچه است. ببینید مثلا از اینجا کتون داره، قسمت های مثلا مربوط به چرم و بافت های دیگه از پارچه و جنس های پارچه دیگه کلا از این قسمت شما میتونید انتخاب کنید. و اون قسمت هم کوالیتی استپ برای کیفیت رندری که میخوایم در نهایت برای پارچه بگیریم که خب هرچی بیشتر باشه بهتره. و اینجا هم وزنشه، ولی خب اینجا میگم رندر سنگین تری رو برای ما میگیره. قسمت های مربوط به این که این پارچه وقتی میفته مثلا تو چقدر دمپینگ داشته باشه، بره این ور بره اون ور، از این قسمت میتونید شما با آزمون خطا میتونید تنظیمش کنید. و این قسمت کش هم برای ما خیلی مهمه. من بهتون میگم جلوتر. خب من برگردم به نمای دوربینم، از اینجا وارد رندر میشم. ببینید این سایه افتاده. ما اول اصلا باید واسه این زمین و این برج باید تعیین کنیم که اینجا قسمتی از محیط واقعیه. خب برای این کار من روی مثلا همین پلنه میزنم و از این قسمت آبجکت میام پایین. کدوم قسمت بود؟ ویزیبیلیتی. اینجا شادو کچر رو میزنم. ببینید همون سایه افتاده و دقیقا روی زمین محیط واقعی افتاده. پس اگه تیک اینو نزنید این همینجوری پلن واقعی میمونه، یعنی رندر هم که خروجی بگیرید که میمونه. برای اینکه سایه روی محیط واقعی بیفته پس تیک شادو کچر رو میزنید. از این قسمت هم که میخواید اون برج واقعی که توی فوتیج ویدیومون هست یا خودتون فیلم برداری کردید یا تصویری که توی محیط واقعی وجود داره میخواید روش سایه بیفته، حتما شادو کچر رو اینجا میزنید. و همونطور که میبینید این همون برج اصلیمونه که سایه روش افتاده. این هم که این بالاست. ببینید من اگه اینو هایت کنم به همون نور است و نور طبیعی. راست اینم نوره. اصلا ما چه نوری داریم اینجا؟ ما یه دونه لایت داریم. خب این هم الان ما باید تنظیم کنیم. حالا بذارم جلوتر بهتون میگم. من آلت اچو میذارم اینجا. خب پس بذار همینجا هم من این لایت رو هم اوکی کنم. لایت سانه. ما الان یه خورشید اینجا داریم. خب شدتش خیلیه. ما همچین شدت نوری اصلا ما توی محیط نداریم. من فکر میکنم انقدر اوکیه به نسبت محیط واقعیمون که ببینید اینجا من نگاه سایه میبینید چقدر ملایم تره. ما همچین سایه خیلی تندی نداریم. میتونه حالا بیشتر و کمتر هم بشه. پس اینا رو که انجام دادید و مطمئن شدید الان من بذار یه همینجوری بندازم ببینیم چی میشه. حالا دیگه این میفته اونجا و فقط این که من توی اول ویدیو دید من به این پارچه متریال دادم دیگه. شما هم میید اینجا مثلا من روی نیو میزنم و متریال حالا میتونه مخصوص پارچه باشه یا همینجا هم میشه یه متریال داد و اون حالت پلاستیک یا پارچهش رو هم از اینجا تعیین کرد. ولی خب من یه متریال آماده اصلا دانلودم کردم دیگه، میتونم همینو وارد اینجا کنم. ببین مثلا الان اینجا یه سری تکسچر من دانلود کردم. ببینم مثلا حجمش چقدره. ببین من یه زمان اصلا تایم میذاشتم کلی تکسچر دانلود میکردم. ببین اینجا نزدیک 80 گیگ من فقط تکسچرهای مختلف دانلود کردم. آلفا داره مثلا این مربوط به ساختمونه، این راجع به اکشن و چیزایی مثلا مثل خون و شیشه و ایناست. و این قسمت برای حیوانات، این قسمت برای پارچه هاست، برای شیشه، گلسی، زمین و پوست انسان و چیزهای دیگه، سنگ و پلاستیک و آهن و اینا. ببینید همه اینا رو هم دیگه که من دانلود کردم مثلا از جاهای مختلف که دانلود کردم این تکسچر رو شده 80 گیگ. خب الان من پارچه رو میخوام از اینجا میتونم یکیش انتخاب کنم. ببینید مثلا اینو داره میتونم بیارم. مثلا من همینو اصلا میارم دیگه. بذارید من اینجا وارد این قسمت که بشم دیفیوز من میارم اینجا و کالر رو به این کالر یه نورمال هم اینجا میخوایم. حالا من خب میخوام سریعتر پیش برم. حالا همه رو دقیقا نمیارم، فقط پریویو داشته باشیم که نورمال مپ به نورمال. از اینجا میتونم هیو سچوریشن ولیو هم بیارم و برای من این اتفاق میفته. اینجا میتونم رنگش رو هم حتی تغییر بدم و اینجا میزان روشناییش رو اینجا تعیین کنم. الان اوکیه. یه برگردم عقب پلی کنم. این افتاده اینجا، اون فیزیکم روش انجام شده. اما یه خورده این سیمولیشن پارچه انگار یه خورده سرعتش بالاست.
مثلا اگه بخوایم یه خورده طبیعی‌تر فکر کنیم، توی سایزهای خیلی بزرگ یه همچین اتفاقی مثلا میفته، یا اگه به پرچم‌ها نگاه کنید، پرچم‌هایی که سایزشون خیلی بزرگ هست حرکتی خورده کنتر. این مثلا برای زمانی که انگار من یه پارچه همینجا دارم و میندازمش پایین. خب پس ما باید یه خورده سرعت این رو کم کنیم. من از قسمت تنظیمات پارچه میام اینجا، ببینید از اینجا اسپید که داره، اینو من میتونم کمترش کنم و میاید پایین. این بیک هم باید بهتون توضیح بدم و یادم نره. میام پایین قسمت نیروها کو فیلد. ببین از این قسمت هم میتونید اینجا جاذبهش رو هم میخوره کمتر کنید. خب با تنظیمات اینها و سایر نیروهایی که در واقع اینجا هست، مثلا همین باد و ورتکس و فورس و چیزای دیگه و درگ و اینجور چیزا، اینا رو میتونید کم و زیاد کنید و اون حالت کندی توش شکل بگیره. از این قسمت هم کجا بودش؟ بالا ها اینا. اینجا هم شما میتونید اینو با کم و زیاد کردنه دیگه، نه اینکه خیلی دیگه کم بشه، مثلا در حد 500 600 700 اینا باید آزمون و خطا. من خودم مثلا همون ویدیو خیلی با آزمون و خطا انجام ببینید. الان اینجا با سرعت خیلی کمتر و اینجوری اصلا طبیعی تر هم میشه. اینجا ما زمین که گذاشتیم افتاده اونجا. آها این قسمت رو دقت کنید، ببین این پارچه رفته اصلا روی زیر زمین. آها من اصلا این برای زمین اصلا این کالیژن رو تعیین نکردم، اصلا یادم نبود. ببینید این کالیژن که تعیین نکنید این از این قسمت رد میشه. ببینید پارچه رد شده و اصلا رفته توی زمین. پس به این نکته توجه کنید که کالیژن حتما باید اینجا وجود داشته باشه که برخورد کرد به زمین دیگه برگرده، یعنی فرو نره تو. الان من یه بار دیگه میزنم و به زمین دقت کنید. ببین آها دیگه اون فرو رفتگی داخل زمین رو نداره و روی زمین اینجا قرار داره. فکر کنم این سری بگیرم میخورده بهتر و رموتر چون کش رو گرفته. آره خب برای اینکه رندر رو بگیرید شما حتما باید از قسمت پارچه، روی پارچه هم میزنم اینجا، میام پایین قسمت کش اینجا. ببین اولا که من راست فریم اصلا 306 تا فریم اینجا، کل فریم هم اینقدر. اینجا شما یه بیک باید بگیرید. من میذارم روی بیک، قسمت برای من تا آخر باید پر بشه. بیک رو که انجام میدید این عملیات شبیه سازی پارچه و این فیزیکش روی همین برژه رو شما هر چقدر روی نوار تایم عقب جلو که کنید دیگه تغییر نمیکنه و همون رو بهتون بدون هیچ کندی نشون میده. پس بیک رو باید حتما انجام بدید، به خصوص موقعی که میخواید که رندر و خروجی نهایی رو شما بگیرید. خب ببینید الان من عقب جلو که میکنم همون رو برای من نمایش میده. این میشه نتیجه نهاییش. اینجا پلی کنم خیلی روون و بدون هیچ کندی برای ما انجام میده. این دیگه سلیقه مثلا پارچه چقدر باشه، کوچیک باشه بزرگ باشه، بخواد باز حرکات دیگه روش انجام بدید دیگه این بستگی به خودتون داره. رنگش و اینا دیگه اینا به هر حال سلیقه‌ای هستش. خب بذارم دیگه چیا موندش که نیروها هم گفتم دیگه. آره اونا رو هم میتونید با آزمون و خطا اینو اوکی کنید. فقط یه میمونه قسمتی این که ما می‌خوایم رندر نهایی رو بگیریم. الان من یه رندر اگه بگیرم فقط همینو میفته و حالت ترانسپرنت هم برای من میفته. خب اگه میخواید که تصویر پشت هم بیفته، البته اینم مشکلی نداره، شما اینو بعدا میتونید به عنوان کامپوزیت توی نرم افزار افتر افکت بیارید، فوتیج ویدیوتون هست، اینو میندازید لایه‌ای بالایی، پشتش هم ترانسپرنته و حالا اگر هم میخواید که پشتش همین فوتیج اصلیمون بیفته کافیه از این قسمت وارد کجا بود کامپوزیتینگ اینجا میشید، روی یوز نوت من میزنم. ببین ما الان فقط اینا رو داریم. خب ما باید چند تا نود وارد کنیم که براش تعریف کنیم. خب اول از همه من از اینجا یه دونه دوپلیکیت میگیرم، ما به این باز نیاز داریم. من شیفت ای رو میزنم و مووی کلیپ رو اینجا وارد میکنم، روی اوپن میزنم و ویدیومو همون ویدیو فوتیجمو وارد میکنم. خب من اینو از اینجا وارد کردم، میارمش این قسمت، دوباره شیفت ای و از قسمت ترانسفورم میام روی موویه میزنم اینجا. این قسمت هم باید دوباره ویدیو وارد کنم و این اوکیه. دوباره ترانسفورم و یه اسکیل هم باید اینجا وارد کنم. اینو میذارم روی رندر سایز، ایمیج رو به ایمیج، دوباره به ایمیج، اینو خود برامش این ورتر. ببینید شما الان اینجا چی نیاز داریم؟ آلفا اوور. این آلفا اووره
خب من از اینجا باید یه دونه آلفا اوور دیگه هم بزنم که این باید وصل بشه به این قسمت و این به این قسمت، ایمیج رندر لیر به آلفا اوور و در نهایت به ایمیجی که اینجا قرار داره. اگر هم میخواید تو همین قسمت کامپوزیت یه ویو داشته باشیم اینجا، کافیه سرچ کنید ویو ویور، یه دونه هم به اینجا میدید که اون ویو پشت رو داشته باشه. مثلا اگه میخواید اینجا هیو سچوریشن یا درخشندگی که همون گلیر میشه یه جاهایی نیازه، مثلا لایت داریم توی صحنه، چراغ مراغ داریم توی رندر سایکل که میخوایم استفاده کنیم، اینجا شما مثلا سرچ میکنید چی گلیر، اینو وصل کنید بین نوت ها و اون قسمت اصلا نورانی میشه، درخشندگیش مثل همون بلوم توی موتور رندر ایوی، ولی چون توی سایکل همچین چیزی نداریم آپشنشو، اینجا ما باید وارد کنیم بین نوت ها. کلا کار با نوت ها اینجا باید شما یاد بگیرید چجوری. خب به همین فرآیند شما طی میکنید و میارید و اگه میخواید که رندر اینجوری بگیرید با پشتش باشه اونجوری میگیرید. اگر که نمیخواید، فقط میخواید که حالت عادی یعنی پشتش ترانسپرنت باشه، که هیچ دیگه دست نمیزنید. همینه، چیزی نداره. اینم که کلشه دیگه، کل ماجرا همین بود دیگه. آره، لایک و کامنتتون نده و تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.